اگر ایام آخر نگرفت، اگر نتونست بگیره اون وقت محل خلافه. اگه به خاطر مرض بود مثلا، این مسئله رو عروه داره. میبینید کسی که ماه رمضان روزه نگرفت یا به خاطر که مریض بود یا مسافر، این باید تا سال دیگه اگر میتونه قضا کنه، تا سال دیگه. اما اگر نتونست تو این 11 ماه قضا کنه، اگر مریض بود به همون مرضی که تو ماه رمضان نگرفت، اجماعیه که قضا ساقط، فقط فدیه گردنش. اما اگر مریض بود نه به اون مرضی که تو ماه رمضان نگرفت، یعنی ماه رمضان یه مرضی داشت به خاطر اون مرض نگرفت، در 11 ماه دیگه یه مرض دیگه داشت، یا ماه رمضان نگرفت به خاطر که مسافر بود، در 11 ماه نگرفت به خاطر که مریض بود، یا به عکس. اینو جماعتی گفتن نه، قضا گردنش تا آخر عمر، هر وقت شد باید بگیره، فدیه هم گردنش. و اگر نه مرض نبود، اعذار دیگه بود، جماعتی گفتن، یکیشم مرحوم اخوی، یکیشم مرحوم نراقی در مستند و بعضی های دیگه، به خاطر بعضی روایات که ظهور در اطلاق داره، گفتن نه، به هر عذری تو ماه رمضان نگرفت و به هر عذری تو این 11 ماه دیگه نگرفت، به کلی ساقط میشه قضا. اما این قول جماعتیه، به نظر منم اومده به خاطر همون روایات خاصه، این قول معتبره.